اسپرسو ساز 3321 از برند دلونگی، دستگاهی که کمک میکنه تا یه قهوه اسپرسو خوشمزه رو توی خونتون تجربه بکنید. سلام، من حسام هستم و امروز با جعبه گشایی این دستگاه و نگاه اولیه‌ای که به اون خواهیم داشت همراه شما. درست کردن قهوه روش‌های مختلفی داره. قهوه ترک، قهوه فرانسه و در نهایت قهوه اسپرسو. قهوه ترک به وسیله ابزاری به نام قهوه جوش و روی حرارت مستقیم درست میشه. روش دیگه قهوه فرانسه است که به وسیله دستگاه‌های قهوه‌ساز و یا فرنچ پرس میشه اون رو تهیه کرد. اسپرسو روش سومه که در واقع از تحت فشار قرار گرفتن قهوه در مدت زمان کوتاه به دست میاد که ترکیب دو واژه اکسپرس به معنی سریع و پرشر به معنای فشار هست. قهوه اسپرسو به وسیله دستگاه‌های اسپرسو ساز یا موکاپات تهیه میشه. اینکه کدوم روش نتیجه بهتری رو بهمون میده نسبت به سلیقه‌های مختلف متفاوته. خیلی‌ها انواع دمی اون رو ترجیح میدن، در حالی که طرفداران دو آتیشه قهوه اسپرسو طعم اون رو منحصر به فرد میدونن. قهوه اسپرسو هم به صورت سینگل و دبل سرو میشه و هم بیس و پایه قهوه‌های مختلفه، مثل قهوه آمریکانو که در واقع اسپرسویی که با آب داغ ترکیب شده، لته یا همون ترکیب اسپرسو با شیر، موکا، ماکیاتو، کاپوچینو و انواع دیگه‌ای که وجود داره. مهم نیست چه روشی رو انتخاب میکنید، طعم جادویی این نوشیدنی رو از دست ندید. من این دستگاه رو به تاریخ امروز یعنی دوم مهر ماه سال 99 با قیمت 4,455,000 تومان از سایت دیجیکالا خریداری کردم. دو رنگ مشکی و نقره‌ای موجود، هر کدوم دوست داشتید میتونید انتخاب بکنید و گارانتی که همراه اون عرضه میشه گارانتی 1 ساله از شرکت سنجکیشه. برای داشتن نتیجه دلچسب باید انتخاب قهوه‌تون رو با دقت انجام بدید، چه به صورت بلند یا آسیاب شده و چه به صورت دونه که خودتون باید اون رو آسیاب بکنید. اولین قدم اضافه کردن آب به مخزن اسپرسو سازه. بعد از اون نوبت به انتخاب فیلتر میرسه، فیلتر دبل یا سینگل که در واقع از نظر حجمی با هم متفاوتن. یه فیلتر دیگه هم وجود داره برای استفاده از پد قهوه روی دستگاه اسپرسو ساز. قطعه بعدی پورتا فیلتر یا فیلتر هولدره که 2 تا نازل داره. فیلتر انتخابیتون رو باید در اون جا بزنید تا آماده ریختن قهوه باشه. با توجه به فیلتر انتخابی مقدار قهوه مناسب در اون ریخته میشه و بعد از اون باید قهوه رو یه مقدار فشرده کرد که بهش تمپ کردن قهوه هم میگن. قدم بعدی متصل کردن پورتا فیلتر به هد گروپه. یه مقدار فشار لازمه تا پورتا فیلتر سر جاش چفت بشه. بعدش باید 1 یا 2 فنجون رو روی سینی قرار داد، جوری که نازل‌ها دقیقاً بالای اونها قرار بگیرن. با چرخوندن دکمه اصلی دستگاه اسپرسو ساز شروع به کار میکنه و قهوه داخل فنجون‌ها ریخته میشه. اگر دوست داشتید میتونید شیر رو هم باهاش ترکیب بکنید. اسم این وسیله پیچره. برای داشتن حالت فومی شیر رو باید داخل پیچر ریخت. بعد از چرخوندن دکمه اصلی و سبز شدن چراغ، دکمه بخار رو میچرخونیم تا آبی که داخل نازل وجود داره از اون خارج بشه. بعد از اون نازل داخل پیچر قرار میگیره و یه حالت فومی به شیر میده. بهتره که حتما بعد از این کار نازل تمیز شه. در ضمن باید مراقب حرارت بالای بخار آب نازل بود. با اضافه کردن فوم شیر، قهوه آماده سرو کردنه. در نهایت باید بهتون بگم که این اسپرسو ساز بسیار عملکرد خوبی داره، کار کردن باهاش فوق‌العاده راحته و از متریال بسیار با کیفیتی ساخته شده. قهوه‌ای هم که بهتون میده قهوه بسیار خوبیه. یادتون باشه که نتیجه کار رابطه مستقیم با قهوه‌ای که درش استفاده می‌کنید داره. با کمی جستجو و تمرین میتونید قهوه بسیار خوبی رو از این دستگاه داشته باشید. خیلی ممنونم بابت همراهیتون، نظراتتون و کامنت هایی که میذارید. مرسی.